هر جای دنیا که هستین زنده باشید به عشق. امیدوارم که صدا و تصویر ما برقرار باشه. خب فعلا که باید باشه ولی شارژمون کمه، پس شروع میکنیم. هر جای دنیا که هستین خیلی خوش اومدید به ادامه سوره شمس. یک مقداری از این سوره پر از کد و کلید و نشونه باقی موند و به نظر من مهمترین قسمتش باقی مونده. اگر که ندیدید اون قسمت اولو حتما برید توی کانال یوتیوب ما و سوره شمس رو ببینید، بعد و ادامهش رو بیایید بعدا دوباره این ویدئوی شماره دوم رو ببینید. ما این رو هم بعد از اینکه تموم بشه میذاریم توی کانال یوتیوب و توی اینستاگرام نخواهد بود. شاید که اینطوری تبادل انرژی بهتری بتونیم با هم دیگه برقرار بکنیم. وقتی که شما تو یوتیوب نگاه میکنید یک داد و ستد جریان مالی، فرکانسی و همه اون چه که گیرندگی و دهندگی لازم داره برای ما برقرار میشه. این که اگر یک طرف فقط دهندگی آدم داشته باشه خالی میشه، جسمش، جانش، روحش. یه چیزی بهتون بگم، همیشه دهنده نباشید، چون جریان براتون مختل میشه. دهندگی دائمی و همیشگی چیزی نیست که به عنوان یک کار خوب و اینکه میگن یه باور خیلی غلط که همیشه آدم باید از خودش بگذره و باید که فداکاری بکنه. اگر همیشه در این حالت قرار بگیرید جریان مختل میشه و این هر رفت یک آمدی داره. آنچه که بالا میره باید پایین بیاد. اون چه که از زمین میروید به سمت بالا نتیجه اون چیزی است که از آسمان به زمین میآید و فقط نمیشه یک طرف این اتفاق انجام بشه. همونطوری که در طبیعت ما به عنوان یک استاد بزرگ و راهنما داریم میبینیم. آیه 4 سوره حدید اشاره میکنه خداوند قبل از اینکه بگه که او با شماست و هو معکم اینما کنتم، هر کجا که باشید. میگه که هر آنچه که در زمین از زمین میروید و هر آنچه که به زمین وارد میشود همه اینها رو میدونه. پس این گونه است که جریان برقرار میشه، این گونه است که اون رشد و بالندگی و شکوفایی اتفاق میفته. این از این کد اول کار که به شما بگم که لطفاً فقط دهنده نباشید، گیرندگی هم داشته باشید. یه دونه از ابروهای من کلوفتره، همینه که هست. چیکار میشه کرد؟ چه اشکالی داره؟ الان شما این درخت رو میبینید، یه شاخش اینجاست، یه شاخش اونجاست، یه شاخش اونوری رفته و همه زیبایی و بکر بودنش به این طبیعی بودنشه. خب بریم سراغ سوره شمس و هر چقدر راجع به این سوره بخوانیم، بدانیم، دریافت بکنیم کمه. بازم لایه داره، بازم عمق داره و بازم میشه دریافت کرد ازش. و با نام و یاد خداوند آغاز میکنیم که او عاشق‌تر از تک تک ما نسبت به ماست و او همه چیز رو برای اینکه ما در این ساعت و ثانیه و لحظه کنار همدیگه حضور داشته باشیم برای ما مهیا کرده. با نام و یاد خداوند شروع میکنیم، پناه میبریم از هر آنچه که ممکنه ما رو از مسیر و راهمون دور بکنه به خداوند قادر متعال. ما پناهنده سرزمین حق میشیم و از هر سرزمین و وجودی که تحت سیطره و سلطه تاریکی ها
رنج ها، درد ها، غم ها، حسادت ها، قضاوت ها، توهین ها، هر چی که هست به او پناه میبریم و در اون سرزمین برای لحظاتی هم که شده ساکن میشیم. اگر که بذارید من این کامنت رو ببندم. این هفت چه کار میکنه با من؟ اگر که توی لایو قبلی 2 هفته پیش با ما همراه بوده باشید، ما به اینجا رسیدیم که گفتیم که نفس انسان از به تمام تجهیزات و ابزارهای لازم برای هدایت شدن مجهز شده. گفتیم که همان گونه که خورشید، ماه، روز، شب، زمین، آسمان دارن نیروهای دوگانه جهان هستی رو به ما یادآوری میکنن، نیروهای روشن و تاریک جهان هستی رو، و خداوند پرقسمترین سوره قرآن یعنی سوره شمس داره به این نیروها قسم میخوره و سوگند یاد میکنه برای اینکه میخواد مطلب خیلی مهمی رو به تک تک ما بگه. اونقدر مهمه که در ابتدا به نشانه هایی که برای ما فرستاده سوگند یاد میکنه، نشانه هایی که ما هر روزه باهاشون سر و کار داریم و داریم میبینیمشون و در جوارشون هستیم و در حضورشون هستیم و در محضرشون هستیم. داره سوگند یاد میشه که هم خوب نگاه بکنیم بهشون، رصدشون بکنیم و ازشون بیاموزیم و هم اونها رو درون خودمون کشف و شهود بکنیم. اینه که رسید به این آیه شماره 7 و نفس و ما سواها و سوگند به نفس و آنچه که اون رو ساخت و پرداخت، اون قدرت، اون عظمت، اون نیروی ماورایی که اون از نفس رو ساخت و پرداخت. حالا می اومدیم به اینجا رسیدیم که منظور از این ساخت و پرداخت کردن نفس چی میتونه باشه؟ قبل از همه اینها یک چیزی رو بگم فراموش کردم. من نه حافظ قرآنم، نه قاری قرآنم، نه حتی اسم سوره های قرآن رو از حفظ بلدم، نه تخصصی در این زمینه دارم، نه الهیات خوندم، نه نمیدونم در دین و مذهب و شریعت و اینها تخصصی دارم، مقامی دارم، مرتبه‌ای دارم. نه دکترم، نه متخصصم، نه روانشناسم، نه روان درمانگرم، هیچ کدوم از اینها نیستم. من فقط مشاهده کردم، آنچه که گفته میشه رو درون خودم رصد کردم و پیدا کردم و اون چه که دریافت کردم رو دوست دارم که با شما شریک بشم. شاید که یک نوری، چراغی، تلنگری، شمعی، روشنایی، خورشیدی در زندگی تک تکمون باشه، همان گونه که برای من به عنوان یک نوع بشر و انسان روشن کننده بوده، شاید برای دیگری هم باشه. شاید برای کسی که فکر میکنه که حتما باید الان نمیدونم تخصص خاصی داشته باشه، حتما باید عربی بدونه، حتما باید حجاب خاصی داشته باشه، حتما باید مدل خاصی باشه تا بتونه از این بهره ببره. میخوام بگم اینا همه فیلترهای ذهنی ماست، همه موانعیه که ما خودمون میسازیم سر راه خودمون برای اینکه از حقیقتمون دور شیم و حقیقتمون رو نبینیم و بهش نپردازیم. من نمونه بارز کسی هستم، میگم من یعنی نوع بشر انسانی، نمونه بارز کسی هستم که هیچ یک از آن چیزهایی که باید داشته باشیم برای اینکه بتوانیم مثلا در مورد چیز خاصی مثل قرآن، مثل تورات، مثل سایر کتاب‌های آسمانی باید اون فاکتورها رو داشته باشیم تا بتونیم از اینها بهره بگیریم. من نمونه انسانی هستم که به شما میگه لازم نیست فاکتور خاصی داشته باشیم برای اینکه بتونید بهره مند بشید، چون اصولاً و اساساً این گونه کتاب‌ها و راهنمایی‌ها و اصلاً حضور پیامبرها برای اشخاص خاصی نبوده است.
اگر کسانی دارن خودشون رو جدا میکنن که اینا میتونن بهره ببرن و بقیه نمیتونن به خاطر اون خصوصیات فردی و ویژگی های فیزیکی که دارن، بدونید که یک گمراهی اینجا وجود داره. برای اینکه این کتاب برای همه کسانی است که متقین. هدایتش رو کسانی هدن للمتقین، هدایتی برای متقیان. ممکنه که مسلمان ها بخوننش، ممکنه که مؤمنان یاد بگیرنش، اما اساساً فقط کسانی که متقی هستند هدایت بشن. متقی بودن شما ربطی به دین و مذهب شما نداره. متقی بودن شما ربطی به سبک پوشش شما نداره. متقی بودن شما چیزی است که در نفس شما ساخته و پرداخته شده و نفسن و مسواها. الان متقی بودن رو توضیح میده. آیه شماره 8 که میخوایم بهش برسیم میگه فالهمها فجورها و تقواها. میگه پس به اون نفس به اون الهام کردیم فجور و تقواشو. کسی که هر صدایی که شنیدید بدونید که حیوانات من هستن که دارن سر صدا میکنن. پس متقی بودن یک نفس رو بهش الهام کرده، فارغ از این که چی میپوشه، چه شکلیه، چی میخوره، با کی میگرده، چه دانشهایی داره، چه تخصصهایی داره، چه رشته دانشگاهی خونده، اصلا به اینا ربطی نداره. یعنی قبل از اینکه یک انسانی اون روح درش دمیده بشه و اون نفس در واقع الهی خودش رو دریافت بکنه و نفس ناطقه خودش رو دریافت بکنه که میتونه رشد و پرورشش بده، قبل از این که هنوز بشر خیلی کوچیکی بوده و اهدافش رو انتخاب نکرده، همه اینا در نفسش ساخته و پرداخته شده. و این کتاب و همه ادیان و کتاب‌های الهی و هر آن چیزی که اگر شما از من بخواید که بگم که قرآن دقیقاً چیه، قرآن این برگه، این گله، این برگ، این قرآن دیگه. حتما نباید یه نوشته خاصی باشه، یه شکل خاصی باشه. هر چیزی که داره شما رو حیات میبخشه و زنده میکنه و حیه و به یاد میاره. مگر غیر از اینه که قرآن چیزی نیست به جز پند و تذکره و یادآوری؟ هر چیزی که تلنگریه که شما رو به یاد میاره، هر چیزی که توسط نفس شما قرائت میشه، خوانده میشه و متوجهش میشید و دریافتش میکنید، قرآنه. هر چی که میخواد باشه، هر چی که میخواد باشه. اینه که پس این درون نفس ما قرار داده شده، به هیچ انسان خاصی هم تعلق نداره، به هیچ فرقه خاصی هم تعلق نداره. هر کسی در هر جایگاهی، در هر مقام و منصبی، در هیچ جایگاهی، بدون هیچ چیزی، فارغ از جنسیتش، میتونه این متقی بودن رو درون خودش پرورش بده. این چیزی است که در نفسش ودیعه نهاده شده. حالا میگه همه این قسم ها رو خورد تو 8 آیه قبلی تا برسه به اینجا که بگه پس الهام کرد به اون نفس، الهام کرد فجورها و تقواها. واو. الهام کردن به معنای آگاهی انداختن در دل بدون تحصیل و یادگیری. این رو همه مفسرین قرآن از جمله راغب میگن الهام کردن به انداختن به آگاهی و به دست آوردن آگاهی و دریافت نوعی بصیرت بدون تحصیل و یادگیری. پس الهام شدن نوعی یادآوریه. ما لازم نیست برای دریافت الهامات چیزی رو یاد بگیریم، اما لازمه که به یاد بیاریم. مثل این میمونه که در دی ان ای ما اطلاعاتی قرار داده شده که ما فراموش کردیم با این اطلاعات به دنیا اومدیم. همه آن چیزی که در اجتماع، جامعه، نوع دولت ها، سیستم ها، قدرت ها اومدن که ما فراموش بکنیم اون چیزی رو که همراه ما بوده و هست و خواهد بود و ادامه داره. چرا میخوان ما فراموش بکنیم؟ برای اینکه هر چقدر ما فراموش بکنیم که میدانیم و فکر بکنیم که نمیدانیم، هر چقدر که تشنه تر باشیم، اون وقت اونا میتونن با میزان آبی که به ما میدن ما رو کنترل بکنن.
با میزان دانش آگاهی که به ما میدن ما رو کنترل بکنن. هر چقدر که ما رو بیارن توی نیازمندی ما فراموش میکنیم که با چه چیزهایی به دنیا اومدیم و فقط همه عمرمون رو صرف برطرف کردن نیازهامون و بقا میکنیم. این که فقط برای بقا زنده باشیم چیزیه که کاریه که حیوانات انجام میدن. حیوانات فقط در اون نیازهای غریزیشون باقی میمونن و برای بقا زندگی میکنن. این چیز بدی نیست، این فوق‌العاده است. کما اینکه همون غریزه هم سرشار از هوشمندیه، همون غریزه چنان نبوغ و خلاقیتی ایجاد میکنه که اصلا وقتی که آدم حیوانات رو نگاه میکنه دانشگاه درس ازشون یاد میگیره. این چیز بدی نیست، اما برای نوع انسانی که برای خداگونه زیستن ایجاد شده که تجلی از خداوند باشه، خداوند میخواست خودش رو ببینه، پس ما رو ایجاد کرد. اینو شیخ محمود شبستری میگه، مولانا میگه، پیامبر در روایت هاشون یاد میکنن، حضرت علی در روایت هاشون میگن، همه عرفا، همه ادیان، همه بزرگان، همه شاعران، فلاسفه، هر کسی رو که شما در هر مقامی میشناسید، ابو علی سینا، سهروردی، افلاطون، ارسطو، سقراط، همه اینها دارن به نوعی میگن که خداوند برای مشاهده کردن خودش که یک بود دو رو ایجاد کرد که بتونه خودش رو در آینه هستی ببینه. پس اگر ما به عنوان بشر نوع زمینی تجلی از خداوند هستیم باید فراتر از نیازهای بقامون بتونیم حرکت بکنیم. این چیزیه که تفاوت ما رو با بقیه موجودات مشخص میکنه و ما رو به عنوان اشرف مخلوقات یاد میکنه. پس اومدن ما رو توی سطح نیازهای اولیه فقط برای زیستنمون نگه داشتند. با این کار ما همیشه منتظریم که این کاسه ظرف آبمون رو پر بکنن، چون فکر میکنیم درون خودمون نیست. در صورتی که قرآن اشاره میکنه درون شما قرار ساخته و پرداخته شده نفستون به فجور و تقواش. حالا میرسیم فجور و تقوا چیه. پس نیازی هم به تحصیل و یادگیری نداره. شما این الهام رو دریافت میکنید چون انسانید. اصلا نیازی به هیچ چیزی ندارید، فقط باید به یاد بیارید که انسانید. فقط باید آدم، ابوالبشر، ابوالانسان، پدر همه آدم ها و انسان ها رو به یاد بیارید. همین کفایت میکنه. بعضی سگا اینجا دنبال بعضی گربه ها میکنن، نباید بکنن. بعضی سگای بی‌ادب. و بیا اینجا، بذاریم بچه من صداش کنم. بیا اینجا، بودو بیا، بودو دختره. کیوی دوست تو آوردی اینجا به گربه ها واق میکنه. یه دقیقه وایسی. بیا اینجا ببینم. بذار برم دعواش کنم. بفرمایی همه تون. بفرمایی خونه خودتون. خب بچه های من دوستاشون هم میارن تو حیاط. پس ما باید صبر کنیم. چی میگی تو؟ بیا بودو تو هم همینطور. بودو ببینم. بذار ببینیم دوستاتون رفتن. بیا برو تو هم. بودو من کار دارم. الان مگه وقت بازیه؟ بودو اون بچمن از تو نمیترسه. حالا ای بشین اینجا واق کن. بودو
بفرمی بفرمی واق نکنی ها، واق نکنی بهش، اون از تو نمیترسه. بیا اینجا. راجع به غریزه صحبت کردیم. خیلی جالبه، حتی در غریزه هم میشه دستکاری کرد. الان بتمن گربه من نمونه بارز یک گربه‌ایه که اصلا از سگا نمیترسه و چون که با سگا بزرگ شده و بهترین دوستاش سگان، از هیچ سگ دیگه هم نمیترسه. یعنی حتی توی خود غریزه که برای حیواناته و فقط بر اساس اون دارن زندگی میکنن، میشه که یک سری اطلاعات رو به یاد آورد، حتی برای کسایی که بر اساس غریزه شون، یعنی موجوداتی که فقط بر اساس غریزه شون دارن زندگی میکنن، میشه چیزهایی رو به یاد آورد و دستکاری انجام داد. این واق میکنه و این خیلی جالبه. حالا چه برسه به من و تویی که انسانیم و اصلا از مرحله چاکرای 1 و 2 بالاتر میایم، از نیازهای اولیه بقا و زیستمون خارج میشیم و به مرحله آفرینندگی و آفرینش میرسیم و میتونیم ایجاد کنیم هر آن چیزی رو که میخوایم و تجربه بکنیم. پس یک سنسورهایی تا اینجا داره به ما میگه ببین در وجود شما یه سنسورها و یک در واقع دریافت کننده هایی وجود داره. ما تو رو به یک چیزی مجهز کردیم که هر لحظه میتونیم باهات در ارتباط باشیم، میتونیم هر لحظه بهت بگیم این کار بکن یا این کار نکن، چون ما و تو با همدیگه وصلیم به اون سرور اصلی الهی. تک تک ماها وصلیم، در وجود ما اون گیرنده دهنده ها رو قرار دادن، وجود داره، لازم نیست براش کاری بکنیم، فقط کافیه که به یاد بیاریم اینها هستن و ازشون استفاده بکنیم. فقط کافیه که از اون نیازمندیمون برای زندگی، از اون گله‌مندیمون، نارضایتیمون و درد کشیدن و اذیت شدن از زندگی خارج بشیم، از این مرحله بیایم بالاتر تا این سنسورها درون ما فعال بشن. فقط کافیه که همین کار بکنیم. یعنی لازم نیست ما از بیرون این گیرندگی و دهندگی رو ایجاد بکنیم، فقط کافیه که اون چیزهایی که باعث شده این سنسورها خاموش بشن و ازش استفاده نکنیم رو حذف بکنیم و روشنش بکنیم. پس میگه که فالهمها فجورها و تقواها. فجور، اول از همه هم به فجور اشاره میکنه. بچه فجور ابداً به معنای گناه نیست، به معنای بدم نیست، به معنای اشتباه هم نیست. شما فقط ببینید چند تا هی میان و میرن. خیلی جالب. حالا این بتمن ما بین همه اینا نشسته رو اون تاپ داره تاپ میخوره. ببین چجوری آدمی میتونه بر اون غرایز خودش فائق بشه و بالاتر بیاد و از مرحله نیازمندی به مرحله قناعت یا بی‌نیازی برسه. حالا فجور و تقوا هر دو الهام میشن، یعنی هر دو در وجود ما هستن به صورت یک سنسورهایی. این که ما بتونیم دریافت کردنشون رو فعال بکنیم بر عهده خودمونه. فجور از فجر میاد. یه دقیقه من شما رو پاز میکنم. بتمن بیا برو تو، این دوتا دیوونه. بیا برو تو.
نه جنگ با اینا. بیا عزیزم، بیا. بود آفرین. ببینم حالا دیگه به چی میخوای تو واق کنی. خب امیدوارم که وصل باشیم. نمیدونم هستیم یا نه. خب هستیم. حالا میرسیم به فجور. قبل از تقوا فجور رو میگه. فجور نه به معنای گناهه، نه به معنای پلیدیه، نه به معنای زشتیه. فجور از فجر میاد، مصدر ف، جیم و ر، یعنی شکافتن. از اون جهت بهش گناه میگن که مثلا پرده های حیا و عفت و پرده دری میکنه، به خاطر همین معنای گناه رو بهش دادن. وگرنه فجور اصلا گناه نیست. فجور به معنای شکافتنه و این خیلی جالبه. اول از فجور نام میبره، بعد تقوا رو میگه. برای اینکه اول شما باید آن شرایطی که درش هستید، آن پوسته‌ای که دور اطراف شما هست، اون خاکی که زیرش گیر کردید رو بشناسید، اون تاریکی رو دریافت بکنید و متوجه بشید که این شرایطیه که نمیخواید و میخواید ازش بشکافید و بیرون بیایید. مثل پوسته‌ای که شکافته میشه و اون جوانه از وسط اون پوسته و دانه بیرون میزنه، مثل پیله‌ای که شکافته میشه و پروانه ازش خارج میشه، مثل خاک که شکافته میشه و جوانه ها ازش خارج میشن، مثل رحم مادر که شکافته میشه و فرزند ازش خارج میشه. شما اول باید اون تاریکی، اون ناخواسته، اون چه که تو فشار شما رو قرار داده، توی رنج قرارتون داده رو شناسایی بکنید، ببینید. ببین میگه الهام کردهش. همه آدم ها میفهمن که کجا باید بشکافن و خارج بشن. همه آدم ها میدونن که چی رو نمیخوان و دوست ندارن. همه آدم ها میدونن که اون لحظه‌ای که باید خودشون رو از شرایط نجات بدن کیه. همه آدم ها میدونن که دقیقاً کجا دیگه این فشار و سختی اونقدر زیاد شده که اینا احتیاج دارن این پوسته رو بشکافن و این پوست رو بندازن. وقتی اون مار میخواد اون پوست رو بندازه و پوست رو عوض بکنه، میشکافه، از دل اون پوست قبلی میاد بیرون. همه آدم ها زمان اینو میدونن. اگر این کار رو نمی کنن یا نمیخوان این کار رو انجام بدن، معنیش این نیست که نمیدونن. انقدر در اون پوسته و در اون تاریکی غرق شدن و اینطوری خمیده شدن که اون سنسور و اون ارتباط هر کاری هم میکنه نمیتونه وصل شه. تنها راهکارش همینه که ما با توجه به همه قسم‌هایی که توی قبل خورد به یاد بیاریم حقیقت وجودمون رو و حالا بخوایم این فجور زمانش به ما الهام میشه. ما اگر که مثال میزنم، ما اگر که در یک جاده‌ای قرار نگیریم، ساینا و نشانه ها رو که نمیبینیم. میبینیم که میگه ورود ممنوع، اینجا بپیش، اینجا چراغ قرمز، اینجا چراغ سبز. نمیبینیم. پس شرط اول اینه که آقا ما اون الهامات رو دریافت کردیم و میدونیم که میخوایم کجا بریم و چه کار بکنیم. حالا تو مسیر که قرار میگیریم نشانه ها رو دریافت میکنیم. پس اولین شرط اینه که من تو مسیر رسیدن به حقیقت وجودم و حرکت کردن به سمت فرای نیازهای انسانی قدم بردارم، بگم که من به این الهامات باور دارم. وقتی شما به الهامات باور ندارین، خب چجوری میخواین دریافتش بکنین؟ حتی اگر هم بیارن در خونه به شما بدن، شما در رو باز نمیکنین که، چون اصلا باور ندارین که هست.
اما کسی که باور داره، ایمان داره به خودش، حضور داره در جسم خودش، لحظه به لحظه داره با جریان حیات ارتباط برقرار میکنه، خب معلومه که الهامات رو دریافت میکنه و میدونه کجا باید این پوسته رو بشکافه و ازش خارج بشه. لحظه به لحظه ما در حال، ببین سلول الهام دریافت کردن که فقط مختص ما به عنوان کالبد روحانیمون نیست، کالبد فیزیکی ما هم نگفته که کدوم نفس. آیا گفته نفس ناطقه، نفس اماره، نفس لوامه، نفس که به عنوان روح تو قرآن ازش یاد میشه، نفسی که راضیتاً مرضیه است، نفسی که در حد نفس خاکی ماست. به کدوم نفس داره اشاره میکنه؟ همه نفس ها رو داره میگه. یه دونه نفس، یه دونه خود ما رو که نمیگه، همه کالبدهای ما رو میگه. سلول به سلول ما هر لحظه داره میشکافه، دوتا میشه، دوباره میشکافه، دوباره دوتا میشه، دوباره میشکافه، دوباره دوتا میشه. این الهامات دریافت کردن هر لحظه در جسم فیزیکی ما در جریانه که بدون واسطه دریافت این اطلاعات و این آگاهی که در وجود ما قرار داده شده، حیات ما اصلا مختل میشه از هم. لحظه به لحظه سلول های ما داره این فجوره ها و تقواها رو انجام میده، داره میشکافه و از عملکرد ایمنی داره و از این که بخواد بیماری ایجاد بشه، نمیدونم ویروسی، چیزی، باکتری نزدیک به سلول هایی بشه که دارن تولید میشن، داره جلوگیری میکنه که اگر این کار سلول های ما انجام ندن میشه سرطان. غیر از اینه در بدن فیزیکی ما هر لحظه داره فلهمه ها، فجوره ها و تقواها اتفاق میفته. فجور یعنی شکافته شدن، تقواها یعنی پرهیز کردن. حالا شما ببین تو کالبد روحانی ما هم داره هر لحظه که اگر درمان نشه میشه انسداد توی جریان حیات، میشه سرطان روح، ها، نه سرطان جسم. اول فجور رو میگه برای اینکه شما تا نشکافید دل این دانه رو و خارج نشید، تا شما چراغی روشن، تا شما متوجه تاریکی نشید که چراغی روشن نمی کنید، تا شما متوجه اون فشار نشید که خروجی اتفاق نمیافته. حالا بعد از اینکه این جوانه از اون خاک شکافت و اومد بیرون و الهام میشه لحظه جوانه زدن، درخت ها از کجا میدونن که باید تو فصل بهار شروع کنن به جوانه زدن؟ این شکافتن داره الهام میشه بهشون دیگه. اینا از کجا میدونن؟ این شکوفا از کجا میدونن که باید اینطوری بشکافن پوستشون رو رشد بکنن؟ این دانه اینجا میری تو جاده ها میبینی سراسر شالیزارای برنج کاشتن. این هوشمندی از کجا میاد که توی این فصل این دانه ها میشکافن و اینطوری نشا میزنن، جوانه میزنن، میان بیرون؟ خب یک نیروی درون اینها هست. پس اونها هم هر لحظه دارن فالهمه ها، فجوره ها و تقواها، دارن فجرشون رو دریافت میکنن که الان لحظه شکافتنه. حالا اینا شکافتن، اومدن بیرون، سر از این تاریکی در آوردن، اومدن بیرون. آیا این باغچه برای رشد این جوانه احتیاج به هرس و نگهداری نداره؟ فقط مهم این بودش که بیاد بیرون. مهم این نیستش که بتونه رشد بکنه و بالندگی داشته باشه. این اهمیتی نداره. این مهمتر از اون شکافتن است. به خاطر همین تقوا بعدش اول باید یک فجری اتفاق بیفته تا تقوایی شکل بگیره. اینا با همدیگه دارن کار میکنن. شما وقتی چیزی نداری چی میخوای پرهیز بکنی؟ اصلا چرا باید پرهیز بکنی؟ وقتی شما اصلا میگی که من که اصلا تاریکی ندارم، خیلی هم روشنم، فوق‌العاده‌ام هستم، اصلا تاریکی وجود نداره، من همش دارم با این تاریکی ها می جنگم، همینطور سرکوب و انکار. خب وقتی تاریکی در دنیای شما نیست، چجوری میخواید که ازش پرهیز بکنید، دوری بکنید؟ اگر دنیای شما یا هر کسی که برای معتقده اینقدر روشنه و همیشه روزه، دیگه شبی وجود نداره که شما بخواید محافظتی انجام بدید. در صورتی که قرآن اشاره میکنه که همچین چیزی روی زمین محال است تا ابدالآباد. تا ابدالآباد
محاله که کسی رو زمین وجود داشته باشه که تاریکی نداشته باشه. موسی میترسه موقعی که میخواد عصاشو بندازه، میگه من میترسم اژدها نشه این. نوح میترسه، میگه من برای چی باید اینجا همش خشکیه، من چرا باید کشتی بسازم؟ پیامبر غمگین میشه. خداوند بهش میگه که ما تو رو هرگز فراموش رها نکردیم محمد، مگه نمیگه اینو تو سوره زها؟ و به تو ظلم نگرفتیم و از دست تو عصبانی نیستیم. پس همه اینها دوچار تاریکی و ترس میشن. چرا نمیشن؟ چرا نشدن؟ چرا ما فکر میکنیم که نه، یکی که استاده، یکی که نمیدونم اینجوریه، هیچ تاریکی نداره، هیچ ترسی نداره، هیچ دروغی نمیگه، هیچ تظاهری نمیکنه، هیچ فلانی نمیکنه. همه آدما دارک ساید و برایت ساید یا سمت روشنشون داره با هم دیگه کار میکنه. اگه اصلا اونو نبینن تاریکی رو، به نور حرکت نمیکنن که. کسی که شجاعه از همه بیشتر ترسیده، کسی که خوبه از همه بیشتر بد بوده، کسی که کار خوب داره انجام میده از همه بیشتر گناه کرده. گناهکارترین شما همون کسی که به حق به بهشت سزاوارتره اگر از گناه خودش برگرده. من همیشه اینو گفتم، همیشه گفتم بهش رو به کسی نمیدن که اصلا ندونه بدی چیه، فقط کار خوب کرده باشه، ارزشی نداره. اما کسی که میدونه گناه یعنی چی، کسی که میدونه آسیب یعنی چی، کسی که میدونه درد یعنی چی، این سزاوارترین آدم اگر از همه اون آسیب ها پرهیز بکنه و بشکافه و این فجر رو، این صبحگاه رو رقم بزنه، بهش مال این باشه یا مال کسی که از اول اصلا نمیدونه گناه یعنی چی؟ اون که اصلا گناه نکرده که عملا اراده ای نداشته، انتخابی نکرده، عملا بیشتر اون برده بهشته، اون بنده بهشته. به خاطر اینکه بره اونجا، به خاطر اون اسارتی که در اون بند داره، از همه بدی ها سعی کرده که اصلا در مرحله انتخاب هم نرسیده، ریسکی نکرده که بخواد بد باشه یا خوب. میدونی؟ و اون به حق که اون زندگی از جهنم تره. جهان، من حداقل اینطوری فکر میکنم، خداوند ما رو موظف نکرده و از ما وظیفه‌ای نمیخواد. وظیفه به حکم اجبار اتفاق میفته، میدونی؟ اما به حکم عشق و از روی عشق انجام دادن خیلی داستانش با وظیفه مند بودن متفاوته. شما در وظیفه مجبور میشید از یه جایی به بعد که یه کارایی رو انجام بدید، اما در عشق اجباری نیست، سراسر اختیار و انتخابه. اینه که به نظر من کسانی در بهشت زندگی میکنن که انتخابگران آگاه لحظه حال خودشون بودن، نه اینکه به اجبار مسیر وظیفه ها و تکلیف ها و خوبی ها رو طی کردن. نقطه بشین عزیزم، بشین. چه میکنین امروز شماها؟ بشین، بشین ماما، بشین، بذار من تو دوربین معلوم باشم. خب پس ما تا آزار، اذیت، رنج رو نشناسیم، ما تا اسارت رو نشناسیم که آزادی رو نمیفهمیم. ما تا جنگ رو نشناسیم که صلح رو نمیخوایم. اینا با هم معنی میدن، با هم کار میکنن. شمس تبریزی میگه نور از اون محل زخم و شکستگی های ما نفوذ میکنه. اینه که مهمه. یک کاری میکنن چینیا، ظرفای چینی که میشکنه رو اون درزاشو شروع میکنن با طلا به هم وصل میکنن و اون ظرف رو دوباره میسازن و این خیلی براشون ارزشمند میشه، به جهت اینکه میخوان نشون بدن که اون طلا، اون روشنایی، اون ارزشمندی از دل اون شکستگی ها ایجاد میشه. پس اول فجور الهام میشه، بعد تقوا. هیچ انسانی نیست که بگه که مثلا چه میدونم دروغگویی خوبه،
هیچ انسانی نیستش که بگه مثلا مدرسه سازی، کمک کردن به نیازمندها کار بدیه. ما نداریم همچین انسانی رو. که این به این جهته که خوبی یا بدی، تاریکی و روشنی درون ما نهادینه شده و قرار داده شده و ما بر اساس فطرتمون اینها رو میدونیم. فقط کافیه که مانع نسازیم، روی فطرتمون حجاب نذاریم و بذاریم این فطرتمون در حال این دریافت کردن و داد و ستد کردن قرار بگیره. اون وقت هر لحظه متوجه میشه که الان لحظه‌ایه که باید از دل این سیاهی بشکافه و بزنه بیرون، و الان لحظه‌ایه که باید پرهیز بکنه، نره، نخوره، انجام نده و مراقبت بکنه، نگهداری بکنه از اون جوانه‌ای که از این سیاهی شکافته شده و اومده بالا. این خیلی مهمه. پس ما تا اینجا متوجه شدیم که بشر یک موجود دوگانه است. هم استعداد شرارت داره، هم استعداد نیکی. هم استعداد اینو داره که تو تاریکی ها بمونه، هم استعداد اینو داره که از تاریکی ها بشکافه و بیاد بیرون. هم میتونه تاریکی رو تشخیص بده، هم میتونه روشنایی رو تشخیص بده، چون جفتش درش هست. اینه که میدونه در چه لحظه باید چی کار انجام بده و چی به نفعشه و چی به نفعش نیست. هر دوش الهام شدنیه، هر دوش بالقوه در ما وجود داره، اما این که ما میخوایم کدومش رو بالفعل بکنیم مسئله انتخاب ماست. حالا اگر که این آیه شماره 8 یعنی فالهمها این رو هم سوگند در نظر بگیریم و میگه سوگند به این که الهام میشه هر لحظه فجور و تقواش، اینجا میخواد تو آیه 9 و 10 دو تا مسئله خیلی مهم رو بگه که چجوری ما این سیستم رو که بالقوه درون وجود ما هست به کار بندازیم. تا اینجا هستیم با من بچه ها؟ قابل ادراکه چی کار کردم؟ میخواستم اینو باز بکنم. بچه قابل ادراک دیگه خیلی آسونه، یعنی اصلا چیزی که ما روزانه باهاش سرکار داریم. خدا رو شکر. خب خدا رو شکر. حالا میرسیم خدا رو شکر. خدا رو شکر. هذا من فضل ربی. حالا میرسیم به این که میگه آقا قد افلح من زکاها، میگه قطعا افلح فلاح شد، رستگاری یافت، از فله میاد، یعنی رستگار شدن، رسیدن به هدف، پیروزی یافتن، نجات یافتن. میگه قطعا رستگار شد من زکاها، هر کس که زکاها اون رو، زکا معنی پاک کردن تا حدودی میده، اما معنی اصلیش رویاندنه، رشد کردنه. خیلی زیباست. شما اون زمین رو باید پاکسازی بکنید دیگه، این زمین وجود رو باید از علفهای هرس پاکسازی بکنید تا اون رشد اتفاق بیفته. پس با هم میتونه معنی بده. میگه اون کسی که رشد و پرورش داد نفسش رو، از عبودیت رسید به ربوبیت. میشه این کار کرد. این نفس بارها در قرآن به کار برده شده و بارها در جاهای مختلف از عبودیت شروع شده که یک بنده است تا اونجایی که به مقام ربوبیت میرسه، میره به سمت پروردگارش راضیتن مرضیه. اون راضی از این راضی از اون، به اون مقام میتونه برسه.
به مقامی که حملناه فی البحر بر و البحر، که ما حمل کردیم اون رو بر دریاها و خشکیها، میتونه به اون مقام برسه. اکرمنا یعنی گرامی داشتیم، به اون مقام کرامت میتونه برسه نفس ما و این فوق العاده است و این فوق العاده است. میگه که رستگار شد هر کس که اینو رویاند، رویشش داد. پس باید دانه شکافته بشه، زمان شکافته شدن الهام میشه به ما، مثل تمامه، مثل جوجه‌ای که میدونه که باید این تخم رو باز بکنه بیاد بیرون. این جوجه از کجا اینو میدونه که باید کی از این تخمش سر در بیاره؟ خیلی زیباست. پس به اونم الهام میشه. میگه که هر کسی که این تخم رو شکست، این تاریکی رو شکست و اومد بیرون، و حالا هر کسی که تونست پرهیز بکنه، هر کسی که تونست پاکسازی بکنه این زمین رو، هر کسی که تونست این گیاه وجودش رو رشد بده و پرورشش بده و افزایشش بده. زکات به معنای افزایش دادن هم هست، زیاد شدن هم هست. زکات هم از همین میاد. شما اضافه مالتون رو زکات میدید دیگه. هر کس که تونست اینو زیادش کنه، گسترشش بده، بزرگش بکنه، پس رستگار شد. به همین سادگی، به همین زیبایی. نه اینکه کسی که رفت کار خوب کرد، وقتی ثانیه به ثانیه داره فجور و تقوا الهام میشه، یعنی شما نمیتونین توی خط ثابت همیشه خوب قدم بردارید که، چون هر لحظه همزمان که داره تقوا الهام میشه، فجرم داره الهام میشه. اگه داره خوبی در لحظه الهام میشه، پس بدی هم داره در لحظه الهام میشه. پس شما روی یک خط صاف جاده هموار خیلی عالی پیش نمیرین. اگه اینجوری بود فقط تقوا به شما الهام میشد، تو همه چی خوب بود دیگه. اگر داره هم بدی هم خوبی الهام میشه، یعنی شما در لحظه درگیر هم سرپایینی، هم سربالایی، هم سختی، هم آسونی هستین که هر جفتش داره الهام میشه. حالا کی رسید به هدف؟ کی پیروز شد؟ کی نجات پیدا کرد؟ کی رستگار شد؟ کسی که تونست از این الهامات استفاده بکنه و خودش رو رشد بده، زیاد کنه، افزایش بده، گسترش بده، به اندازه همه جهان هستی خودش رو گسترش بده. کسی که تونست سلول به سلولش رو با سلول به سلول جهان یکی بدونه. همون توحید رو میگه ها. گسترش به معنی این نیست که ما گم بشیم تو کثرت ها. گسترش به معنی اینه که همه جهان رو با خودمون یک اتفاقا بدونیم. اینجوری ما گسترده میشیم. میگه هر کی تونست این کار بکنه رستگار میشه. و قد خواب من دستاها، و هر کس که پنهانش کرد. دستاها به معنی پنهان کردنه، در مقابل زکا قرار میگیره. اگر زکا رو به معنای پاک کردن در نظر بگیریم، پاکسازی کردن در نظر بگیریم، دسته ها به معنای آلوده کردنه. اگر که دسته ها رو به معنی پنهان کردن یا پوشیده شدن یا در واقع سرکوب کردن در نظر بگیریم، زکا به معنی رشد کردنه. حالا در مقابل هم دیگن این دوتا. میگه هر کسی که، ولی در اصل دستاها مصدرش د، سین و واوه، به معنای چیزی رو در چیز دیگری پنهان کردن. معنای اصلیش اینه. معناش اصلا کثیف کردن و آلوده کردن و اینا نیست. چیزی رو در چیز دیگری پنهان کردن. برعکس زکاها که یعنی رشد کردنه، دستاها یعنی در یک چیزی مخفی شدن. میگه که و هر کس که اون رو پنهانش کرد، پوشوندش، انکارش کرد، سرکوبش کرد، قد خوابه، قطعا باخت، قطعا از دست داد، قطعا نرسید. خیلی معلومه هر کسی که این فرصت رشد کردن رو، یعنی هی توی اون پایین تر موند،
فرصت این رشد کردن رو از خودش گرفت. اون لحظه هایی که اون فجور بهش الهام شد، اون بدی به نهایت خودش رسید، اون فشار به نهایت خودش رسید، اون درد به نهایت خودش رسید، لحظه اون تاریکی به نهایت خودش رسید، لحظه ای که لحظه شکافتن بود و از دست داد و دوباره تو پنهان شد، تو ترسش، تو قضاوتش، تو خشمش، تو حسادتش، زیر همون خاک موند و نتونست بیاد بالا و رشد نکرد و اون نفس رو پرورش نداد و اون نیرویی که هر لحظه بهش داره الهام میشه رو دنبال نکرد، باخت. به همین سادگی، به همین روشنی، کسی که ذات و فطرت خودش رو فراموش کرد، پنهانش کرد زیر خاک وجودش، بعد خاک دیدین که پر کرم و عقرب و اینا میشه دیگه این خاک وجود ما دیگه بعضیامون واقعا یا تو بعضی موقعیت ها لای اون، خب من یک آبانیم، عقرب خوب میشناسم، بعضی موقع ها حقیقتا توی اون زیر اون خاک بین اون کرم و عقرب و مار و مورچه و هر چی که زیر اون خاکه واقعا دارم دست و پا میزنم و واقعا میبینم که اینا همه دارن ذره ذره تو اون غار سیاه تاریک، میبینم که ذره به ذره این خاک وجود من رو دارن میخورن و وقتی که یعنی انقدر این نیش ها زیاد میشه در وجود من که حقیقتا یهو سر باز میزنم، میگم من میخوام بیام بیرون از این خاکتن، من این نیستم. میدونی؟ آخه صدف من نیستم، من در شهوار آمدم. مولانا میگه من این پوسه نیستم، من اون توام. اینه که حقیقتا هر لحظه، حتی این که شما فکر کنید که مهسا مثلا این تاریکی رو حس نمیکنه، حقیقتا من هر لحظه دارم با این دست و پنجه نرم میکنم. اصلا نمیشه، یعنی اگر کسی بگی که من اینو تجربه نمیکنم، پس عملا اگر که الهام شدن بهش بی‌معنیه، بخاطر اینکه فقط روشنایی که الهام نمیشه، تاریکی هم الهام میشه، جفتش داره الهام میشه. کسی که تاریکی رو نمیشناسه پس دیگه الهامی احتیاج نداره دریافت بکنه که اون همیشه تو روشناییه. اینه که اما هر کسی موند تو اون تاریکی، آلوده هی شد، هی رفت پایین تر، پس باخت همه چیزش رو. یاد یک حرفی افتادم که خیلی قبلترها از سلطان عارفین امیر مؤمنان گفته بودم. حضرت علی میگه مردم دو دستن، اونی که نفس خودش رو خرید و آزادش کرد، یعنی همون رشد و پرورشش داد، ولی اون کسی که نفس خودش رو فروخت و تباهش کرد. اون کسی که نفس خودش رو قربانی کرد، قربانی خاصه ها، مادیات، توهمات، ترس ها، تاریکی ها قربانی کرد و اصلا از بین بردش. این دقیقاً مصداق همین دو دسته‌ایه که قرآن بهش اشاره میکنه. قد افلح من زکاها، رستگار شد کسی که اون رو رشد داد و پرورش داد و آزادش کرد، و قد خواب من دساها، و باخت کسی که اون رو پنهانش کرد، سرکوبش کرد و فروختش. به ارزشی جز خداوند نفس خودتون رو نفروشین بچه‌ها. ارزش ما اونه. به هیچ چیز دیگه ای نفستون رو نفروشین. هر چیزی غیر از خودش ارزونه، هر کسی غیر از خودش ارزونه. پس نفروشین، چون شما اون گوهری که درونتونه گرونه و بهاش فقط خودشه، هیچ چیز دیگه به هیچ کس دیگه بهاش نیست و اون این بها رو میده. فقط کافیه که شما این پرهیزگاری رو ادامه بدید، این شکافتن و شکفتن رو ادامه بدید، میدونی، و این رشد رو ادامه بدید. به کمتر از خودش قانع نشین، زیاده خواه باشین، نه از نوع زیاده خواه پولی و ماشین و ویلا و دوست دختر و دوست پسر و زیاده خواه که اون زیادی که معنیش فقط اونه، میدونی؟ خود اون چشمه کوثر رو بخواین، خودش رو بخواین،
وگرنه که هیچ چیز دیگه ای هر چه قدم زیاد باشه کمه در مقابل ارزشمندی شما و این فوق‌العاده است و این فوق‌العاده است. بقیه این سوره در مورد قوم ثمود و حضرت صالح آیاتی رو میاره که اون چه که قسم خورد و توضیح داد رو با یک مثال برای ما جا بندازه و من از شما میخوام که بقیه رو خودتون مطالعه بکنید و بهتره که کمی بیاندیشیم در اون چه که میخوانیم. ارزش ما این نیستش که مثلا 10 دور قرآن رو خونده باشیم. ارزش ما به کمیت ها نیست، به کیفیت هاست. کافیه که فقط یک آیه خونده باشیم و اون آیه رو به اندازه یک دانشگاه اطلاعات دریافت کرده باشیم و به صورت الهامات هر لحظه در زندگیمون به کار برده باشیم. اینه که ارزشمندی نفس ما رو مشخص میکنه، نه کمیت ها. و در راستای اون چه که امروز هم استوری کردم بهتون بگم، قبل از اینکه بیام توی لایف گفتم که بذار برم با حافظ یا مشورتی بکنم. بعد اینجا یه کافه هست، من میخوام با حافظ مشورت کنم، بهاش اینه باید یه قهوه از اونجا بگیرم، بعد اون فیشی که به من میده پایینش از اشعار حافظه. بعد رفتم قهوه رو گرفتم و دیدم ساعتش رو نوشته 14. بعد گفتم من ساعت 2 که لایو دارم. بعد ساعتم رو نگاه کردم دیدم ساعت 1 14 نیست. خیلی عجیب بود، هیچ وقت اون اشتباه نمیگفت اونو. 14 و 3 دقیقه بود. بعد دیدم که فیش 14 و 3 دقیقه و 14 ثانیه. بعد دیدم که اینجا نوشته که فیش شماره 143 دوباره 14 3. اومدم اون غزل رو باز کردم دیدم نوشته غزل 14 حافظ. بعد گفتم ساعت 14 که من لایو دارم. ببین وقتی که دیگه تو الهامات رو دریافت میکنی و حضور داری و الهامات رو دریافت میکنی، دیگه همه چیز تو این مسیر برای تو میشه نشانه که یا تایید میکنه یا فجور یا تقواه. یعنی یا باید بزنی تو دلش پیش بری یا باید پرهیز کنی ازش. این که حالا دیگه این ساینا و نشانه ها چجوری در مسیر الهامات با شما ارتباط برقرار میکنن بستگی به خودتون داره. اونو که من دریافت کردم زده 2، گفتم 2 هم من لایو دارم، گفتم خب اوکی خودشه پس درسته. میدونی یا همون موقع که تصمیم گرفتم سوره شمس رو و حالا البته یه کارهای دیگه هم داشتم که حافظ بهم گفتا، یه کار خیلی عالی میخوایم انجام بدیم که به زودی خبرش رو بهتون میدم با ظرفیت محدود. و مثلا یادم شمس رو که میخواستم شروع بکنم، خب من برنامه صداتو رو میبینم، خیلی هم دوست دارم. بعد دیدم که اون کسی که آورده بودن یکی از آهنگا رو بخونه، بعد قاری قرآن در اومد، بعد اومد سوره شمس رو خوند. بعد گفتم مهسا پس همین جمعه باید بذاری. 5 شنبه بود فکر کنم که دیدم اینو و جمعه لایوش رو گذاشتیم 2 هفته پیش. ببین وقتی که ایمان رو اعلام میکنی و خودت رو در مسیر این که باور داری به آنچه که بهش ایمان پیدا کردی و کاملا باز و آزاد بدون ذهنیت عریان خود رو تقدیم اون ایمانت میکنی، الهامات آغاز میشه، شروع میشه. چون تو اول باور کنی که به الهامات تو باور داری، اول باید اینو اعلام بکنی دیگه. اگه من باور داشته باشم که این منو به شما وصل میکنه این وای فای، خب میرم این وای فای تهیه میکنم دیگه، میگم خب این کارش اینه که اینترنت رو انجام میده ها، پس میرم تهیهش میکنم. اینه که اول ما باید باور بکنیم و شارژش هم داره تموم میشه و بعد در موقعیت دریافت الهامات قرار بگیرید. و وقتی در موقعیت دریافت الهامات قرار میگیرید، هر لحظه ساین یا نشانه تو مسیر دریافت میکنید که میدونید باید کدوم سمتی برید، چه چیزی رو باید قدم بذارید در دلش و بشکافیدش و چه چیزی رو باید ازش پرهیز بکنید، چه چیزی داره به رشد شما کمک میکنه و چه چیزی مثل علف هرز مانع از رشد شماست.
و همین. صدق الله العلی العظیم. راست گفت خداوند عظیم و شأن بلند مرتبه که لحظه به لحظه وقتی در شرایط دریافت هستید و الهامات رو میپذیرید، لحظه به لحظه با سلول به سلول جهان هستی داره با شما حرف میزنه. پس شنوا باشید، بگید که میشنوید و میخواید بشنوید و گوش شنوا دارید تا با شما صحبت کنند. عاشقتونم. هر جای دنیا که هستید زنده باشید به عشق و امیدوارم که هممون بهره کافی رو از آنچه که با هم دیگه گفتیم برده باشیم. 1 ساعت شد. خیلی خوش گذشت، خیلی خوش گذشت و حقیقتا بهشتی بود. حظی بردیم، از قرآن نوشیدیم. کمین آتش ما رو نسبت به حق 1 ذره آروممون کرد و یه خورده صبرمون رو بیشتر کرد که تاب بیاریم این مسیر پر از عشق رو. عاشقتونم. هر کجای دنیا که هستید زنده باشید به عشق، در پناه الله عظیم الشأن باشید، در پناه خداوند شنوای دانا و اعلام بکنید به جهان که من آماده‌ام برای شنیدن، برای دریافت کردن، برای دیدن. شما آمادگیتون رو اعلام بکنید، اونها خودشون براتون به نمایش در میارن، باهاتون صحبت میکنن و براتون ارسال میکنند. در پناه الله.